سلام خدمت همه عزیزان و همراهان، مردم عزیز ایران. تسلیت میگم به همتون برای اتفاقات اخیر در کشورمون. حال همه ما بده، هممون در یک سوگ جمعی هستیم و من واقعا از این بابت برای مردم عزیزمون هم ناراحتم و هم به همتون تسلیت میگم و ابراز همدردی میکنم. همه ما در این اتفاقات دچار فشارها و مسائل مختلفی شدیم. یکی از اتفاقاتی که در این جریان پیش اومده از نظر روانشناختی و بسیار شایع و همه‌گیر شده، اختلالی از اضطرابه که همه دارن تجربه میکنن. فکر نمی کنم کسی باشه که بعد این همه حوادث در کشورمون این مسئله رو تجربه نکرده. تصور من اینه که همه ما توی این حادثه دچار یک اضطراب جمعی شدیم، اضطرابی که داریم هممون تجربه میکنیم، ولی شدت و اندازه این اضطراب قطعا برای آدم‌ها بر اساس اون چیزی که در وجودشون متفاوته. یکی از انواعی از این اضطراب که خیلی آزاردهنده است و خیلی پرفشاره، اضطرابیه که بعد از یه حادثه سنگین، به خصوص حوادث جمعی، برای روان آدم پیش میاد و خیلی آدم رو اذیت میکنه. حتما اسمش رو شنیدین عزیزان. این اضطراب اسمش اختلال اضطرابیه که پس از یک حادثه پیش میاد یا PTSD. PTSD یک اختلال اضطرابیه که تو نمیتونی تجربه اون حادثه رو درست بخوای بگذرونی و اون اضطراب از ذهنت دور بشه. دلیل این که ما دچار این اضطراب میشیم حجم فشار و اون مسئله‌ایه که ذهن نمیتونه باهاش در لحظه مقابله کنه. این فضای فشار اضطرابی باعث میشه که مغز دچار یک اجتناب بشه و نتونه اون حادثه رو بازبینی کنه. بازبینی نکردن حادثه باعث باقی موندن اضطراب در ذهن آدم میشه. من میتونم حوادث مختلفی رو براتون نام ببرم که آدم‌ها بعد اون دچار اختلال PTSD میشن، مثل انواعی از جنگ‌ها، زلزله، سیل و موقعیت‌های مختلفی که حتی میتونه فردی باشه، مثل آزارهای جنسی و اتفاقاتی که فرد نمیتونه به راحتی اون تجربه احساسی و هیجانی رو توی ذهن خودش تکرار کنه. مخصوصا بعد اتفاقاتی که در کشور ما افتاد، یعنی حوادث جمعی، چون تکرار صحنه‌ها و حوادث، اتفاقی که در ذهن رقم میزنه بسیار زیاده، نیاز هست که خیلی از آدم‌ها وارد دوره درمان بشن. من قبل این که بخوام وارد توضیحش بشم خواهش میکنم به این موضوع توجه کنید که اگر ما این صحبت رو میکنیم که این موضوع با چه روش‌هایی میتونی کنترلش کنی، دلیل بر این نیست که بشه همه افراد اینو با یک کتاب خوندن، با یک ویدیو دیدن ترمیمش کنن. PTSD یک اختلال اضطرابی بسیار فشارزا و آسیب رسانه. اکثر افراد نیاز به درمان‌های روانشناختی پیدا میکنن، ولی قطعاً بعضی از آدم‌ها میتونن این رو با دانشی که به وجود میارن کمی کنترلش کنن. مثلا اولین قدم اینه که شما اصلا بدونید علائم این اختلال چیه. من فکر میکنم که بعد از این حادثه پرفشار در جامعه ما همه میتونن این علائم رو تو ذهنشون بازبینی کنن، چون یا خدا آدم درگیر اون علائم پرفشار شده یا عزیزی، نزدیکی، دوستی اینو تعریف میکنه که من با دیدن حوادث، حتی دیدن ویدیوهایی از حوادثی که اتفاق میفته در یک جامعه، باعث شده که این علائم رو تجربه کنم. شایع ترین علامت این اختلال
کابوس‌های مکرریه که افراد از تجربه این اضطراب میگن. یعنی فرد خوابی رو خیلی منقطع و تیکه‌ای تجربه میکنه که در پس هر بخشی از این خواب یک حادثه وحشتناکی با علائم و نشانه‌هایی که بخشیش تکرار اون حادثه‌ایه که در واقعیت دیده، این خواب تجربه میشه و بعد به شکل یک فشار و اضطراب بد از خواب ممکنه بپره و دوباره وقتی میخوابه حتی ادامه همون حادثه رو دوباره در خواب ببینه. اتفاقات دیگری که در علائم این اختلال PTSD میفته اینه که فرد حتی در طول روز هم اضطراب پرفشاری رو ممکنه تجربه کنه بارها و بارها. علائم بدنی مختلفی داشته باشه. ممکنه خیلی علائم رو شما با هم ببینید، مثلا خشکی دهان یا تپش قلب شدید، یا اینکه اصلا فرد نمیتونه به خواب بره، شروع خوابش به مشکل میخوره، یا اینکه افراد این تجربه رو خیلی وقتها به ما میگن که من از وقتی که این اتفاق افتاده نمیتونم اصلا از جام در رخت خواب خودم بلند شم. یعنی انگیزه و انرژی افراد پایین میاد. اتفاقاتی که در ظواهر این اتفاق میفته در PTSD پیش میاد و اتفاقاتی که در بخش شناخت افراد پیش میاد، مثل اینکه امید به آینده و هدف گذاری و حرکت برای رسیدن به اهداف فرد قطع میشه. نمیتونه به فعالیت‌های روزمره و روزانه خودش ادامه بده. حتی خیلی وقتا در بخش مراقبت‌های از خودش و سلف کیر خودش دچار اختلال شده. یعنی از افراد که سوال میکنی میگی مثلا در این مورد چه پیش اومده برات، میگه حتی من خیلی وقتا نمیتونم، توانشو ندارم بلندشم غذا بخورم، نمیتونم برم حموم و نمیتونم خیلی کارهای روزانه خودم رو انجام بدم. یعنی در بخش مراقبت‌های از خودش هم دچار مسئله شد. این سطحی از اضطراب رو که افراد در این اختلال تجربه میکنن میتونه به ما نشون بده که دچار این اتفاق و اختلال شدن و دامنه و حجم این قضیه میتونه نشون بده به ما که آیا نیاز به کمک‌های حرفه‌ای دارن یا نه. ولی قبل اینکه شما بخواید این افرادی که در اطرافتونن یا اگر خودمون اصلا دچار این اتفاق شدیم که من فکر میکنم بسیار چشمگیر و شایع الان، قبل اینکه بخواید به کمک‌های حرفه‌ای برسید من ازتون خواهش میکنم به این چند تا نکته توجه کنید. اولا که این یک اختلاله، نه باید دچار خجالت بشید نه شرم، و این اختلال میتونه واقعاً فرد رو دچار استیصال کنه. نباید از بازگو کردن و تکرار این برای خودتون یا عزیزی دوستی احساس شرم بکنید، چون این تجربه‌ایه که همه افراد میتونن دچارش بشن. این یه ضعف نیست. قضاوت کردن این افراد و قضاوت کردن کسی که حتی خودش ممکن دچار این اختلال شده و خودش رو قضاوت میکنه اشتباه. بدونید که گفتگو کردن در مورد این اتفاقاتی که اون رو دچار PTSD میکنه یکی از بهترین راهکارهاست. به جای قضاوت کردن بهتره که به این فرد گوش بدیم، اجازه بدیم که اون چیزهایی که دچار اضطرابش کرده برامون بازگو کنه، چون تکرار و صحبت کردن در مورد این تجربه هیجانی منفی میتونه بخشی از این اضطراب رو تخلیه کنه. مسئله مهم در این اختلال اجتناب کردن از احساسات منفیه که در پس اون اضطراب شدید داره تجربه میکنه. یعنی فرد نمیتونه اون اضطراب رو به شکل سالمی تجربه کنه و تخلیه و اینو حفظ میکنه در ذهنش و با کابوس و اضطراب‌های روزانه مکرری تجربه میکنه و در وجود خودش حفظ میکنه.
پس بازبینی کردن سالم این اتفاق به هر شکلی، گفتگو کردن، نوشتن، هر کدوم از اینا میتونه کمک بکنه که بخشی از این اضطراب از وجود ما خارج بشه. بخش دیگری که کمک میکنه به افراد در زمینه عبور از PTSD و اختلال استرس پس از آسیب اینه که ما بتونیم این اضطراب رو با بخشی از رفتارهای کنترل کننده اضطراب آروم کنیم. یعنی این با روش‌های سالم باید اتفاق بیفته. مثلا وقتی که تجربه هیجانی رو در زمینه تکرار اون حادثه دارید، به جای اینکه اجتناب کنیم ازش، بهتره که با روش‌های کنترل اضطراب باش مواجه بشیم. به عنوان مثال روش‌هایی مثل ذهن آگاهی و ریلکسیشن به جای فرار کردن از تجربه اضطرابی میتونه خیلی کمک کننده باشه. یعنی وقتی این حادثه رو در ذهنت بازبینی میکنی، دچار یک فضای اضطرابی میشی که احتیاج داری چند دقیقه در حالت ریلکسیشن بایستی تا بتونی دوباره ادامه بدی به این بازبینیه. ممکنه چندین و چند بار پشت هم نیاز داشته باشی به تجربه کردن. ببینید در هر اضطرابی یک کلمه خیلی مهم باعث تکرار اضطراب میشه و اون اجتنابه. هر چیزی که کمک بکنه ما از این اجتناب فاصله بگیریم به درمان این اختلال کمک میکنه. عزیزان ممکنه این اختلال روزها، هفته‌ها، ماه‌ها طول بکشه. حتی ممکنه چند ماه با تأخیر شروع بشه. یعنی فردی رو الان شما در یک حالت معمول میبینید ولی بعد از اون حادثه 3 ماه بعد PTSD شروع بشه و شروع بکنه به اجتناب کردن از اون بازبینی اون تصاویر یا اتفاقاتی که براش افتاده. بنابراین شما باید اینو بدونید که هر کاری میتونید بکنید برای اینکه تجربه سالمی داشته باشید در جهت بازبینی این اتفاقات. ولی اگر شدت این اتفاق زیاد بود، من خواهش میکنم به آدم‌هایی که در این زمینه متخصصن، روانشناسان، روانپزشکان مراجعه کنید و کمک‌های حرفه‌ای بگیرید. قطعاً که ما روش‌های مختلفی در روان درمانی و دارو درمانی داریم که متخصصین میتونن در این زمینه به شما کمک بکنن. باز هم من واقعاً برای آخر این صحبتام تسلیت میگم به همه و این رنج بزرگ رو خواهش میکنم با هم تلاش بکنیم به روش درستی بگذرونیم و امیدوارم که روزهای خوبی رو بتونیم همه مردم ما، همه مردم ایران در همه جای دنیا هستن تجربه کنن. ممنون ازتون.